بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إنك مدرسي خضرة دوامدهم از رسالة 48 سؤالا في الصيام، يعني 48 سؤال آيدي روزة لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. این رساله زانی شیخ علامه محمد بن صالح العثیمین الله سبحانه و تعالی این کس را و والدینشان را و مسلمانان را مغفرت کند. درس ما آغاز میاد تحت سوال 24. میفرمایند که اذا برئ شخص من مرض سبق ان قرر الاطباء استحالة شفائه منه وكان ذلك بعد مضي أيام من رمضان فهل يطالب بقضاء الأيام السابقة؟ یعنی یک انسان از یک بیماری شفا یافت، یک انسان از یک بیماری شفا یافت که پیش طبیب ها چنین یعنی که قرار آمدن، یعنی دیاگنوز ماندن که شفا یافتن این کس از این بیماری محال است، یعنی این کس شفا نمی‌یابد با روزهای نزدیک گفتن. یکی در میانی رمضان یک چند روز نگذشته شفا یافت، فهمیدید؟ و کان ذلك بعد مضی ایام من رمضان، این بعد از یک چند روز گذشتنی از ماه رمضان شفا یافت. اکنون قضای روزهای گذشتهش از این کس طلب کردن میشه یا نه؟ چون که این کس گفتن که شما هرگز شفا نمی‌یابید. فهمیده؟ شیخ میفرماد که اذا افطر شخص رمضان او من رمضان، کسی که یک کس یکون کسی که مثال گیریم رمضان خورد و خوردنی گذراند، یا که از رمضان برای خاطر یک بیماریش، یا رمضان یکون چند روزشه، لا یرجى زواله، هیچ امیدی صحت شدن این یعنی شفا یافتن این کس نبود، اما بحسب العادة یا موافق به همون عادت و اما به تقریر الاطباء الموثوق، یا که با قراری طبیب های باوریناک که باوری کرده می شود. فإن الواجب عليه ان يطعم عن كل يوم مسكينا، باید این کس به هر یک روز یک مسکین می خوراند. فاذا فعل ذلك، وقتی همین کار کرده آمدگی باشد، و قدر الله له الشفاء، یکی الله سبحانه و تعالی برای او شفا را تقدیر کرد، فیما بعد یعنی ثانیه، یعنی 7 روز برای مثال گیریم خوراند، یک خودش خورد، دیگرها را چیکار کرد؟ مسکینا را خوراند، یکی 8 روز شفا یافت. هم خلاص قدر الله له الشفاء فيما بعد فانه لا يلزمه ان يصوم عما اطعم عنه، به همون روزایی که دیگرها را خوراند و خودش خورد لازم نمیشود همون روزا را روزش داشتن، لان ذمته برئت بما اتى به من الاطعام، چون که عهده او چی شده است؟ پاک شده است، از عهده برآمدگی است به سبب اون خورانیدنی که این خورانیدنش بدلا عن الصوم بود، آخر عوض از روزه بود. و اذا كانت ذمته قد برئت فلا واجب يلحقه بعد براءة ذمته، وقتی که یک کس از عهدهش یعنی که از مسئولیت خلاص شدگی باشد، یگون واجب این است که به او پیوست کرده شد بعد از مسئولیت خارج شدنش. و نظیر هذا ما ذكر الفقهاء رحمه الله في الرجل الذي يعجز عن اداء فريضة الحج عجزا لا يرجى زواله، یعنی همانند این یک مثال دیگر هست که فقها ذکر میکنند الله رحمتش کند. یک انسانی بود که عاجز بود از ادا کردن فریضه حج، یعنی حج فرضیه را ادا کردن نمیتواند، یک چنان عاجز است که لا یرجى زواله، این عجز از او دیگر هیچ نیست نمیشود. فیقیم من یحج عنه، یک کس به جوش میموند که حج کند. ثم یبرأ بعد ذلك، یکی میبیند که بعد از یک سال خودش شفا مییابد که این عاجزی از او کلا دفع شده است. فانه لا تلزمه الفریضه مره ثانیه، به این یعنی بار دیگر فرض چی لازم نمیشود که انجامش دهد. فهمیدید؟
خب سؤال 25 بعض أئمة المساجد في صلاة التراويح يقلدون قراءة غيرهم وذلك لتحسين أصواتهم بالقرآن فهل هذا عمل مشروع وجائز؟ بعضی امام های مساجد چیکار میکنن؟ در نماز تراویح تقلید قرائتی غیرشون رو میکنن، یعنی دیگه قاری چیکار میکنه؟ خودش سدایس میگیره، خودش شورای میگیره برای خاطر یعنی زیبا کردن آوازشون رو به قرآن. فهمیدید؟ آیا این عمل یعنی که در شریعت جایز است؟ شیخ میفرماید که تحسین الصوت بالقرآن او مشروع امر مشروع باید باشه، یعنی آواز با قرآن زیبا کردن، یعنی زیبا کردن قرائت قرآن این یک کاری است که در شریعت آمده است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم هم امر فرموده است. و سمع النبی صلی الله علیه و آله و سلم ذات لیلة الى قرائت ابی موسی الاشعری، یک شب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گوش انداخت به قرائت ابو موسی اشعری و عجبت قرائت و قرائتش معقوله شد. حتی قال له، حتی برایش گفت که لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داوود، به تحقیق به تو داده شد که یک نوازش از نوازش های آل داوود. این خیلی کمون، یعنی همونه که مثال گیریم مزمار اصلا یک موسیقال اینسترومنت میگن اصلا. نعم. وعلى هذا فإذا قلد الإمام المسجد شخصا حسن صوت والقراءة من أجل أن يحسن صوته وقراءته لكتاب الله عز وجل، در اساس همین یگون امام مسجد اگر تقلید کند یک شخصی را برای زیبا کردن آوازش و قرائتش هم درست کردن، به خاطر اینکه آواز این هم زیبا شد و قرائت زیبا شد برای کتاب الله عز و جل، فإن هذا امر مشروع. لذا یعنی در اصل در خودش یعنی امر مشروع است، یکون جایی معنیش نیست. و مشروع لغیره ایضا، برای خاطر دیگران هم چی مشروع است. لأن فيه تنشيطا للمصلين خلفه، برای خاطر اینا هوسمند کردن فعال کردن نمازخوان ها است پشتش. و سببا لحضور قلوبهم، یعنی خاطر اون قلب ها را حاضر کردن چی سبب می شود. و استماعهم و انصاتهم للقراءه، و یا کار کردن که و یا گوش اندازند قرائت، گوش کنند و خاموش شدن برای قرائت. و فضل الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العظیم، یک فضل الله است و کسی خواهد الله میدهد، الله صاحب فضل بزرگ است. سؤال 26 بعض الأئمة المساجد يحاول ترقيق قلوب الناس والتأثير فيهم بتغيير نبرة صوته أحيانا أثناء صلاة التراويح وفي أداء في دعاء القنوت، وقد سمعت بعض الناس ينكر ذلك، فما قولكم حفظكم الله في هذا؟ نعم. خب بعضی امامای مسجد حرکت میکنند که چیکار کردن؟ ملایم کردن قلب مردم رو و تاثیر فهم در قلب مردم میخوان که تاثیر رسونن، به دیگرگون کردن همون چی همون تونی آوازشون رو دیگه میکنن، تونی آوازشون رو دیگه میکنن. بعضا در وقتی نمازی تراویح خواندن و در وقتی مثلا گیریم دعای قنوت خواندن و شنیدم که هم سوال دهنده گفتیسه بعضی مردم از این کار منع میکنن. شما در این مسئله چی میگوید؟ الله سبحانه و تعالی شما رو نگهدار باشد. شیخ میفرماید که الذي ارى انه اذا كان هذا العمل في الحدود الشرعيه بدون غلو فانه لا باس به ولا حرج فيه. من به چنین رأی هستم که اگر همین کار میگو در حدود شریعت باشد و از حد گذاری نباشد، یکون باکی ندارد، یکون گناه هم نیست. ولها قال ابو موسی نعم ولها قال ابو موسی الاشعری للنبی صلی الله علیه و برای همین ابو موسی الاشعری برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود که لو كنت اعلم انك تسمع الى قراءتي لا حبرته لك تحبير لحبرته لك تحبيرا ای حسنتها و زینتها. همین ابو موسی اشعری میگه که اگر من میدونستم که ای پیغمبر الله تو با قرائت من گوش کرده ایستادی، من با خیلی هم زینت و آراسته میکردم قرائت و زیبتر میخوندم. فاذا حسن بعض الناس صوته او اتى به على صفه ترقق قلوبی فلا ارى في ذلك باسا. اگر یگون کسی بعضی مردم میشه آوازش چیکار کند
زیبا کند یا که به یک صفت آواز برارد که برای خاطر نرم کردن قلب مردم، من در این یگان باکی نمی بینم. لكن الغلو فی هذا ككونه لا يتعدى كلمة فی القرآن. ولی اگر غلو باشه در این، برای مثال یک چکار منه یک کلمه تجاوز میکنه در قرآن، الا فعل مثل هذا الفعل الذي ذكر في السؤال، مگر همون کاری را که مثال گیریم در سوال ذکر کرده شده دیگه است. ارا ان هذا من باب الغلو، یعنی که اگر این کلمه ها رو دیگر کنه با امید به زیبا کردنش، معنای کلمه رو دیگر کند، در جایی که مد کشیده نمیشه دروغ از خودش مد کشه. بعضی قاری‌ها که در مسجد دیدیم، بعضی قاری هستن، خیلی قاری ها مشهور شده هستن که قرآن به نهایت خطا میخوند. من باب الغلو ولا ينبغي فعله، یعنی از باب غلو است، لایق نیست این کار کردن. والله والعلم عند الله، علم در نزد الله است، الله خودش نازتر میداند این مسئله را. نكتفي وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. الحمد لله رب العالمين.